اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اعتراضی میشه که مسئله فلسطین را چقدر مردم بعضیا هایلایت مونه یا علما مسئله فلسطین را چرا اینقدر اهمیت میده یا مسئله که در فلسطین زیاد کشت و کشتار شد این آواز بلند کرد و چرا آخر اونها پروپاگاندا ها اینا مدزد شیمایه مگه که اونا ناسبیه یا مثلا اونا اهل سنتی بسیار اکستریمیست است از این پروپاگاندا ها و از این افواه ها یا مثلا مگه که مود شهادت سید مقاومت چی کار داریم یا مگه که مسئله لبنان را که استمو چی کار داریم. اینها واقعا در ته مسئله دمزو گهرایی مسئله نرسیده. در نظر از من اینا برای امزو مسئله آو را حل کنه، مسئله گیس بجلی را حل کنه، بیلی گیس را حل کنه، بیلی بجلی را که حل کنه، یک چندان سړک جوړ کنه. در نظر از من فکری از برای امزی باشه بهتره. شماها اصلا در عمق مسئله در زو گهرایی مسئله نمیرسین. تزیینگارها و اونهایی که کلان تزیینگارها هسته و حتی خود بی بی سی یعنی امروز یا دیروز ما دیدم که در مسئله درباره گریتر اسرائیل که از نیل تا فرات را اینها توضیح میده و در کدام علاقه در زیر ضد از این عقاید غلط از این سیونیستا و یا از اسرائیل که استماعه مسئله را باید عمیق باید مو شما توجه بدیم که یهودیا و اسرائیل درو چیکار کردنی هسته. اگر عرب ممالک خاموشه، اگر عرب ممالک در عیاشیای مبتلا هسته، اگر فقط 3 ملک 4 ملک شیعه درو مقابل از یهودیت و یا سیونیستی که استعاده شده اینها مسئله را درک کرده متوجه هسته که آینده اینها چی پلانینگ دارن، آینده چی اینها میخواه. حتی ما در نظر از ما که سعودی عربیه و اردن و امارات و غیره کشورهای یامی عرب ممالک یا دیگه حتی پاکستان اسمو اینها شکرگزار اینا تحریکایی که یا جنبش هایی که صورت میگیره در یا مقابله هایی که صورت میگیره در مقابل اسرائیل اینا شکرگزار چی باشه. اینا بوجش از این ممالک اسلامی اینا ای شیعه ها و ای شیرای علی علیه السلام برای شانی خو کسته گرفته، برای شانی خو گرفته. واقعا هر ملک میخواه که ملکش امن باشه، هر ملک میخواه که ملکش خوشحالی باشه، هر ملک برای مفادات خود رو کار کرده رئیسته. لیکن اینها امو ملک خور کسته در بلاه کسته میندازه. مثلا امی ایران را بگر که یک قدر سانکشن بریز نلگیده، اینقدر سانکشن لگیده و اینقدر گیرانی است در ایران، مگر گفته ایرانیا اینا مغز خر خوردن که در مقابل امریکا ایستاده شونه، در مقابل اسرائیل ایستاده شونه. دوستی که است مثل شاه ولی دوستی کنه خو ملکشی از لحاظ آسایش دنیوی بسیار پیش موره و به ظاهر ممکنه ماننده بعضی از ممالک ها ماننده مثلا صدام ولی زوالی ناره دانه بیندز آخریش که است عراق را نابود کنه. ماننده عراق را برین تو خیند زیارت ها بازی رفته چی حال است؟ چی بدبختی را اینا دو ملک انداخته؟ کی حمایت ازی در من عراق بود؟ همین صدام ملعون، همین صدامی که بعضی متاسفانه بعضی اهل سنت برادران از مو ایرو خیال مونه. لذا اینا امو عمق مسئله را نفهمیده. خدا شاهده مسئله اسرائیل اگر حل شد، یعنی اگر اسرائیل کامیاب شد و اسلامی ممالک بیدار نشد، از افغانستان بگر، از پاکستان بگر، از عرب ممالک بگر، حتی اونا برای سعودی که است برنامه داره، امروز سعودی به ظاهر که یک گاو است برای اروپی ممالک و امریکا که شیر باش کرده رایه، تیلای شیر گرفته رایه، نفت شیر گرفته رایه، پترول شیر گرفته رایه و خیال مونه چند مدت بعد که اینا امی شیعیان علی ابن ابی طالب علیه السلام اگر اینها را از رای خو اینا پس کرد که پس نمیتونه انشالله، پس نمیتونه
باور کنید بر فرضی که اگر فرض کرد اینا شما اینا ممالک خیال که ما آرام ممنی امیتر بالکل آسایش که است ممنی ها بیاد او صورت آسایش ممنی که تمام مفادات از مورد تو باید پیش ببرید امو تمام مشکلات از مورد تو باید حل کنی باید تو حتی اگر مو مسئله نان شد تو مسئله نان از مورد تو باید حل کنی معنی یک غلام و اسرائیل حتی همی ممالک اسلامی را به عنوان یک غلام هم کس قبول نداره به عنوان یک غلام هم قبول نداره ما همی در خدمت شما میگم هیلاری کلینتون که این سیکولار ممالک امی سیکولار هایزم و دیسی سیکولار هایزم درباره از شیدایی از سیکولار ممالک است و رنگارنگی از نار بهش متاثر است از تکنولوژی از ناکست متاثر است هیلاری کلینتون چی گفت در این پارلمان داعش کی جور کرد آیسیس کی جور کرد گفت مو جور کردی طالبان کی جور کرد طالبان اگر پاکستان جور کرد همی پاکستان جنرال شرکی کسته به قول جنرال حمید که معین مونه چیف اف آرمی استاف معین مونه کی مونه امریکا کسته مونه همی امریکا کسته مداخلت مونه در مسئله پاکستان حتی در مسئله منی فوج پاکستان و آدمای از خود خمیره جنرالای از خود خمیره که تاکه مفادات از نار پیش ببره و مایی که در مقابل امریکا کی ساده مشی یا علمای از مو که در مقابل امریکا ساده مشه اینا میگه که شما مثلا نوکر ایران هستین نوکر فلان هستین بابا نوکر ایران لکو مسئله ای است که حتی اگر میخوایی در افغانستان امن شونه حتی اگر میخوایی در ممالک اسلامی امن شونه در پاکستان امن شونه تو باید در مقابل امریکا ساده شونی تو باید در مقابل اسرائیل ساده شونی خو گفتم طالبان کی جور کرد امی پاکستان جور کرد جنرالای فوج جور کرد ازوله به امریکا کسته امی جنرالار کسته مایره در مطابق دلخواه خو که مفادات چیر کسته پیش ببره مفادات از اونار کسته کی پیش ببره امروز اگر طالبان مایا دبره مردمی آزرا مثلا ظلم مونه و مشکلات ایجاد کده راه زورک تا حتی الامکان کی گرفته د پالیسی د سیاست کی گرفته که مایره لایده موضوع انشاءالله در خدمت شما بیان منم عالم ما یک ویدیو جور کردم در بسیار در کم مدت یعنی مستقبل قریب ممکنه دوباره طالبان از بین بره دوباره داعش که سر خوبال کنه داعش اگر در افغانستان سر خوبال کرد و مضبوط جو شد مانند سوریه بس نه پاکستان محفوظ ممنه نه تاجیکستان محفوظ ممنه نه ازبکستان محفوظ ممنه نه ترکی که است محفوظ ممنه نه خود ایران که است پریشی جنجال جور میشه این زنی من پس پشت اینا رو باید ما شما متوجه شونیم پس پشت باید ما شما بفهمیم از مسائل آگاهی هستند تزیه ها رو گوش نمونن و همینج ما میخوایم بگم که را مالایده ویدیو جور منم از کی کسی اینا ریسک میگرن ریسک معلومات از امزی بی بی سی امزی سی ان ان از امزی پاکستانی اخبارات امزی پاکستانی منافق چینلز کسته اینها معلومات میگیره و او رو شیرز مونه و او رو پروپاگاندا مونه او بنده خدا او خود ازوش اما سر تاپا منافق است چینلز او را تو کسی مایی پوست شیر مونی میگه نه اینی رو غور گوش کو بایی ما یک پوست بیدم خبر هستم که بی بی سی یک منافق است یا ایران اینترنشنل که از اسرائیل و از امریکا درو لانچ شده او یک منافق است او مفادات از خود کو و تزیینگارهای از خود کو مطابق میل از خود کو میره و خلاف نصر الله گپ میزنه خلاف حزب الله گپ میزنه خلاف دین گپ میزنه خلاف ازی مقاومت کسته گپ میزنه خلاف فلسطین تزیه میده و دروغ هم کسته میده او را مای مردم دغور گوش کو او دغور رو چی گوش کنی او منافقه او دروغگویه مای میگه که رهبر معظم آیت الله خامنه‌ای بزرگوار رفته پوت شده کی میگه دان اخبار گفته کی میگه ایران فرانس نیوز کسته گفته برای ایران دان کسته دان اخبار کسته نیوز ما کسته اعتماد کنم برای فرانس نیوز کسته ما اعتماد کنم برای رویترز کسته ما اعتماد کنم برای سی ان ان کسته ما بریز نما اعتماد کنم اینها استارتاپای عزیزانی من اینها منافق هستند اینها امو اهداف شوم خو پیش مبره از مو مای دیسی سیکولار افرادها اونها را پرچار شمونه و چندنه بسیار کم مذهبی جوانها هم که است گمراه میشه که بابا رهبر تو تاقده رهبر فرار کده آیت الله خامنه‌ای فرار کده اصلا انسان را کم عقل بیده خدا کم عقل بیده واقعا در من پاکستان
تمام چینل چی؟ شاید یک سوای یک دو نباشه. تمام چینل سودا شده، تمام تلویزیونگارها سودا شده، تمام امو صحافی ازراد سودا شده. نه عمران خان که میگفت لفافی صحافی اینها واقعا صحیح میگن و صحیح گفتن. از حامد میرشی بیگر، از عزیز بٹی بیگر یا از دیگه از مشهور شی، اینا تمامشی سودا شده. بستانی من اینا برای یک بیان، برای ازی که امو اذهان را خراب کنن، اینا لاکا روپیه میگیرن. جوان های عزیز شما باید آگاه باشین، متوجه باشین، دشمن را باید بشناسین، زود متاثر نشین، زود خبرها را بریشی یقین نکنین. خصوصا خبرهای بی بی سی را، خصوصا خبر سی ان ان را، خصوصا رویترز را، خصوصا فرانس نیوز را، خصوصا چینلز پاکستان را که اینا بسیار منافقن پاکستان این چینلز کسته. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.